لا شيء مما ترى تبقى بشاشته، يبقى الإله ويفنى المال والولد. لم تغن عن هرمز يوما خزائنه، والخلد قد حاولت عاد فما خلدوا. أين الملوك التي كانت لعزتها من كل باب إليها وافد يفد؟ انظر لمن ملك الدنيا بأجمعها، هل راح منها بغير القطن والكفن؟ هنگامی که مرگ بر نوح نبی نازل شد، او 950 سال در میان قوم خود زندگی کرده بود و شب و روز قومش را به ایمان دعوت می کرد. نوح علیه السلام گفت: من شب و روز آنها را به ایمان دعوت کردم، اما دعوتهای من موجب چیزی جز گریختن آنها از من نشد و هرچه نزد تو بیشتر برایشان دعا و طلب مغفرت می کردم، آنها انگشتشان را در گوششان می گذاشتند و از من فرار می کردند. آن حضرت در دعوت کردن قومش هیچ کوتاهی نکرد. با این حال کسی به او ایمان نیاورد جز عده‌ای اندک. نوح در دعا به خدا فرمود که من شکست خوردم. ما نیز درهای آسمان را به بارانی تند و رگبار بگشودیم و زمین را به صورت چشمه‌های جوشان بشکافتیم و در میان موج‌هایی همانند کوه آنها را می‌برد. نوح فرزندش را که در جایی دور بود صدا زد. نوح پسرش را گرفتار دید که صدا می‌زند. آن پسرش دنبال جایی می‌گشت که غرق نشود، همانند بقیه مردم. آب از زمین به بالا منفجر می‌شد. آسمان به زمین سرازیر می‌شد. نوح فرمود: فرزندم بیا، با ما بیا و از کفار دور بمان. پسرش بود، همانی که در آغوشش می‌گرفت، فرزندش، همانی که بلندش می‌کرد و دوستش داشت، کسی که هم خوراکش بود، همانی که پناه می‌برد به پدرش که بتواند بخوابد، همانی که با گریه‌اش گریه می‌کرد، با شادیش شاد بود و حال شاهد مرگ اوست. ای پسر، با من بیا و از کفار نباش. من به زودی خود را به کوهی خواهم رساند که مرا از خطر آب حفظ کند. امروز هیچ پناهی از عذاب خداوند نیست مگر برای آنانی که مورد رحمت خداوند قرار بگیرند. ای پسر، هیچ پناهی نیست. من به زودی خود را به کوهی خواهم رساند که مرا از خطر آب حفظ کند. امروز هیچ پناهی از عذاب خداوند متعال نیست مگر برای آنانی که مورد رحمت خداوند قرار گیرند. عده اندکی در کشتی هستیم، تعدادشان بیش از 42 زن و مرد نیست. موج آنها را از هم جدا کرد و پسرش با دیگران غرق شد. آنها در میان موج گرفتار شده بودند و در حال مرگ بودند. نوح زندگیش را در کشتی سپری می کرد. قومش بیشتر می شود و سنش بالاتر می رود و در بستر مرگ می افتد. و محمد نیز فرستاده است که پیش از او هم پیامبرانی آمدند و رفتند. آیا اگر او بمیرد یا کشته شود از عقیده خود برمی گردیم؟ پیامبرمان حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم از محبوب ترین پیامبران نزد خداوند است. تقدیر و حکمت خداوند بر او نازل شد و فوت کرد و به سوی خدا شتافت. همچنین پیامبران قبل از او مانند شعیب، لوط، صالح، هود، نوح، هنگامی که مرگ نازل شد بر نوح علیه السلام، کسی که با قومش صدها سال زندگی کرد، آن که زندگی کرد برای دعوت مردم، آن که به درگاه خداوند دعا می کرد، خداوند دعایش را مستجاب کرد، حال آن حضرت در بستر مرگ است. نوح علیه السلام به انتظار مرگ دراز کشیده. پسرش را فرا می خواند و گفت: به نزد من بیا،
بیا که آخرین وصیت خود را برای تو بکنم. برایت وصیت کنم. نوح 4 پسر داشت. یکی از آنها غرق شد و مرد. 3 پسر دیگر همراهش بودند. و هنگامی که مرگ بر او نازل شد، به یکی از 3 پسران مؤمنش گفت: پسرم، به نزد من بیا که وصیتم را برایت بخوانم. پس پسر به پدرش نزدیک شد و پدرش گفت: تو را به 2 چیز فرا می‌خوانم و از 2 چیز نهی می‌کنم. امرت می‌کنم به لا اله الا الله، بدان که اگر 7 آسمان و 7 زمین در یک کفه ترازو و لا اله الا الله در کفه دیگر ترازو باشد، لا اله الا الله سنگین‌تر خواهد بود. اگر 7 آسمان و 7 زمین به صورت یک حلقه محکم و یک پارچه تبدیل شود، می‌دانی این آسمان ها چقدر عظیم است. آیا تو فاصله بین آسمان ها را می‌دانی؟ روزی پیامبر با یارانش نشسته بودند در کنارشان. ابری عبور می‌کرد. پیامبر فرمود: نام این چیست؟ گفتند ابر. فرمود: بارانساست؟ گفتند که خدا و رسولش بهتر می‌دانند. آن حضرت فرمود: می‌دانید فاصله بین آسمان و زمین را؟ گفتند که خدا و رسولش آگاهند. فرمود: فاصله زمین و آسمان 500 سال است. اگر کسی بخواهد از زمین به آسمان برود، باید 500 سال راه برود. یعنی 500 سال باید برود تا به آسمان برسد. این فاصله بین آسمان و زمین است. و پرسیدند که آیا می‌دانید که بین این آسمان و آسمان بالاترش چقدر فاصله است؟ گفتند که خداوند و رسولش بهتر می‌دانند. فرمود: 500 سال فاصله است. پرسید: آیا می‌دانید که مسافت بین آسمان دوم و بالاترش چقدر است؟ فرمودند: 500 سال است. آیا می‌دانید فاصله بین آسمان سوم و چهارم چقدر است؟ فرمودند: 500 سال است. بین سوم و چهارم چقدر است؟ بین 4 تا 5 چقدر است؟ و همچنین بین 5 تا 6 و 6 تا 7 چقدر است؟ هر کدام 500 سال فاصله دارند. 500 سال فاصله بین هر آسمان است. فرمود: بالای آسمان 7 دریایی است و قطر هر آسمان هم 500 سال است. و مسافت همه آسمان ها از آسمان دیگر نیز 500 سال است. این 7 آسمان عظیم به حلقه محکم و یک پارچه تبدیل شود و آن حلقه به گونه‌ای باشد که کسی نتواند جای ضعیفی در آن پیدا کند که آن را باز کند. لا اله الا الله آن را می شکند. و نوح گفت: به تو امر می کنم که سبحان الله و الحمدلله را بگویی، چرا که این ترازوی همه چیز است. این ترازوی همه چیز است. این حلقه نامرئی را تنها می تواند ذکر لا اله الا الله از میان بگشاید. و فرمود: نوح به فرزندانش امر کرد که شاکر خداوند باشید، همانا که این ترازوی کل هستی است. نوح زمان مرگش وصیت کرد که کلید بهشت لا اله الا الله است. داشت فرزندانش را نصیحت می کرد که لا اله الا الله دارای فضیلت‌ها و شروطی است که باید آن شروط را ادا کنیم تا در روز قیامت به ما نفع برساند. اگر به کلمه لا اله الا الله عمل کنی، کلیدی می شود که در بهشت را با آن باز می کنی. ولی این کلید هم دندانه هایی دارد. این دندانه ها شرط هایی هستند که هنگام مرگ از آنها سود می بری. یکی علم، یکی یقین و قبول. مقید بودن و پیروی کردن. صداقت و اخلاص و محبت. محبت خداوند به تو توفیق می بخشد. و علم ضد جهل و نادانی است. کسی که با علم لا اله الا الله می گوید
می‌داند که خداوند یکتاست و تنها معبود قابل پرستش است. نه قبر، نه درخت را عبادت می‌کند و به این کار هیچ اعتقادی ندارد. معتقد است که این فرد نیکوکار نمی‌تواند رزقم را زیاد و کم کند و نمی‌تواند با لمس کردن شکم همسرم به من فرزند عطا کند. باید بدانند که رزق از جانب خداست و این ملک از آن خداست و ساختار هستی نیز از آن خداست. و علم بر این که لا اله الا الله نفی و اثبات است. لا اله نفی است. الا الله هم یعنی این که کسی را جز خدا نمی پرستم. پس علم و یقین داریم. این که یقین داریم که خداوند یکتاست و هیچ شریکی ندارد. با خود نمیگوید که صاحب این قبر در آفرینش با خداوند متعال شریک است. پناه بر خدا. و شاید این بتی که اینجاست شریک خداوند باشد و شاید این سنگ هم مثل خدا نفع و ضرری برساند. خیر، کسی که یقین دارد نفع و ضرر و ملک و رزق و عبادت و تقرب و همه اینها را حق خداوند متعال می‌بیند. صاحب علم و یقین و قبول است. کسی که لا اله الا الله را قبول کند. پس اگر الله به نماز امر کند قبول می کند. به روزه امر کند قبول می کند. به چشم‌پوشی امر کند قبول می کند. امر کند به صدقه، امر کند به نیکی به پدر و مادر قبول می کند. پس شد علم، یقین، قبول و انقیاد. این که از لا اله الا الله اطاعت کنی. بگوید نماز پنجگانه بخوانی. خداوند امر کند که قربانی نکنی، پس قربانی نکن مگر برای خداوند. امر کند که به جز او کسی را سجده نکنی، تو هم کسی را جز او تعظیم و سجده نکنی. علم، یقین، قبول و انقیاد. چیزی را که میگویم درک کن. صداقت را با دروغ گفتن آلوده نکن. بعضی از جوانان شاید در کشورهای اروپایی با دختری مسلمان آشنا بشن، عاشقش بشن، با او در محیط دانشگاه رفت و آمد کنند. ما به کافر دختر نمیدهیم. خداوند این را حرام قرار داده. تو باید مسلمان شوی. او هم به دروغ میگوید لا اله الا الله و محمد رسول الله. این را برای نزدیکی به الله و به خاطر بزرگی و اقرار به ربوبیت و الوهیت خداوند نگفته است. لا اله الا الله را به دروغ، ریا و یا برای کسب منفعتی یا دفع ضرری نگفته باشد، بلکه با صداقت و فقط به خاطر نزدیکی با خداوند آن بدان اقرار کرده باشد. برای همین است که علما گفتند اول صدق، بعد اخلاص. هیچگاه دروغگو نباش و ریاکار نباش. اول صدق، بعد اخلاص. مگر دروغ را برای نزدیکی به درگاه خداوند و دفع شر را بلا گفته باشید. پس هم صدق و هم اخلاص و در کنار آن علم و یقین و قبول و انقیاد هم باید در کنار صدق و اخلاص و محبت باشد. یعنی لا اله الا الله را دوست داشته باشی و این که بدانی خداوند همیشه به فکر مصلحت ماست و امر به احکام شرعی به مصلحت خود ماست. برای مصلحت ما میگوید زنا نکنید، برای مصلحت میگوید مشروب نخورید، برای مصلحت میگوید به پدر و مادر نیکی کنید. شریعت را دوست داشته باشید و به لا اله الا الله عمل کنید. پس برای همین نوح علیه السلام در بستر مرگ به فرزندان خود چنین وصیت کرد. پس نوح علیه السلام به پسرش وصیت کرد و پیامبرمان حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم نیز به تمام مردم همین وصیت را کرد. پیامبر اسلام صلی الله علیه و آله و سلم به پایان زندگی نزدیک بودند. آن حضرت برای برگزاری نماز در مسجد بودند که به پیش همسرشان عایشه که خداوند از او راضی باشد رفتند. بعد از نماز مغرب روز جمعه بود. نماز را که خواندند، همان موقع بود که بیماری آن حضرت شروع شد و تبشان تب برگ بود. بستری برایشان فراهم کردند. به پهلو دراز کشیدند. ایشان سعی مقابله با تب شدید را داشتند که باعث ضعف ایشان بود و حضرت این درد را تحمل می کرد تا ایشان را برای نماز عشا صدا کرد. حضرت بیرون نرفتند. خانه های پیامبر درهایی داشت که به داخل مسجد باز می شد. مردم به این درها نگاه می کردند و پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم از این درها وارد مسجد می شدند. این بار هم مردم منتظر ایشان بودند اما نیامدند. او را دوباره صدا کردند: ای رسول الله،
ای رسول الله، پیامبر در آن حال پرسیدند آیا مردم نمازشان را خواندند؟ گفتند که خیر رسول خدا، منتظر شما هستند. پیامبر تلاشی کردند اما نتوانستند سراپا بایستند. فرمودند پس برایم آب بیاورید در ظرفی بزرگ. برایشان آوردند. سپس حضرت در آب نشستند و بدنشان را خنک کردند. سپس به سختی از جای برخاستند و بلافاصله از حال رفتند. مدتی بیهوش بودند. هنگامی که به هوش آمدند پرسیدند مردم نمازشان را خواندند؟ گفتند خیر، منتظر شما هستند. دوباره فرمودند برایم آب بیاورید. آب را آوردند و دوباره بدنشان را خنک کردند و هنگام برخاستن مجدداً بیهوش شدند. به هوش آمدند، فرمودند مردم نمازشان را خواندند؟ گفتند خیر. فرمودند برایم ظرفی پر از آب بیاورید. فکر کردند که باید چه کنند تا تبشان فروکش کند. فرمود برایم 7 مشک آب بیاورید که در آنها باز نشده باشد. در آن زمان برای خنک نگه داشتن آب از مشک استفاده می کردند. مشک را گرفتند و آب را روی ایشان ریختند تا ایشان خنک شوند و تبشان فروکش کند. به این کار ادامه دادند تا ایشان خنک شوند. ایشان دستشان را تکان دادند که یعنی کافی است، کافی است. پس ادامه ندادند. پیامبر سر حال شدند و برخاستند و دوباره از حال رفتند. برای مدتی طولانی بیهوش بودند. پرسیدند مردم نماز خواندند؟ جواب شنیدند خیر، منتظر شما هستند. فرمودند به ابوبکر بگویید برای مردم امامت کند. بعد از آن مردم نماز عشا را با ابوبکر خواندند. تا روز دوشنبه هفته دوم از بیماری ایشان ابوبکر امامت نماز را بر عهده داشتند. تا اینکه بعد از چند روز پیامبر اکرم احساس سرحالی کردند. روز دوشنبه هفته دوم از بیماری ایشان ابوبکر امامت نماز را بر عهده داشتند. فرمودند علی و عباس را صدا بزنید، به مسجد بروید. دیگر آخرین لحظات زندگی پربرکت نبی خدا صلی الله علیه و آله و سلم بود. ایشان بیرون آمدند و به مردم نگاهی کردند. همانطور که ایشان خواسته بود، مردم در صف نماز عبادت می کردند. با آنها نماز خواندند. سپس فرشته مرگ نازل شد تا روح پاکترین و شریفترین انسان روی زمین را بگیرد. روح مولای ما رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم. وصیت ایشان موقع مرگ چه بود؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وصیت کرد و فرمود نماز یعنی برای نمازتان تلاش کنید، یعنی نماز مهم است، یعنی به نمازتان دقت کنید، یعنی از آن ساده نگذرید. دارایی و ملک شما ایمان شماست. نماز بخوانید، نماز. با بردگانتان نیک رفتار باشید، تحقیرشان نکنید، به ایشان ظلم نکنید. دارایی و ملک شما ایمان شماست. نماز. و پیامبر مدام تکرار می‌کرد نماز، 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 نماز. حتی تا آخرین لحظه زندگی مبارکشان فرمودند نماز، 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 نماز. این وصیت آخر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بود. و به دوستان و نزدیکان خود فرمودند هیچ پیامبری فوت نشد مگر به اختیار خود مرگ را انتخاب کند بین این دنیا و آخرت. و پیامبر اکرم آخرت را انتخاب کرد. نماز، نماز. و دارایی تو چیزی جز ایمانت نیست. و این وصیت پیامبر اکرم هنگام مرگشان بود. نماز، نماز. لشيء مما ترى تبقى بشاشته يبقى الإله ويفنى المال والولد لم تغن عن هرمز يوما خزائنه والخلد قد حاولت عاد فما خلدوا. أين الملوك التي كانت لعزتها من كل باب إليها وافد يفد. انظر لمن ملك الدنيا بأجمعها هل راح منها بغير القلب
القطن والكفن. لا شيء مما ترى تبقى بشاشته، يبقى الإله ويفنى المال والولد. لم تغن عن هرمز يوما خزائن